سلام کاوه من چطورین؟ امیدوارم که خیلی خیلی خوب باشین. میدونم من همش شرمنده شمام. Long time no see. و اینکه امروز با یه پادکست برگشتم به جای یه پیک کارد. نگران نباشین، پیک کاردامون سر جاشه. اتفاقا من این مدت انقدر که دیگه به فالوورها و سابسکرایبرها و عزیزای دل فارسی زبونم اهمیت دادم، یعنی بیشتر برای شما محتوا تولید کردم که امیدوارم با باد نیاد. یعنی باد که میاد، امیدوارم که رو صدا تاثیر نذاره. انقدر که به شما بیشتر توجه کردم احساس میکنم که سابسکرایبرهای خارجیم دیگه صداشون در اومده. ببخشید که صدام از بیرون میاد، چون که احساس کردم باید توی طبیعت بشینم و این حرفا رو بهتون بزنم و دیگه به بزرگی خودتون ببخشین که صدا حالا اونقدر خفن نیست و این حرفا. میخوام که حتما پیامو بهتون برسونم. چند وقته که هی بهم شهودم بهم الهام میشه که این چیزا رو بیام به شما بگم و هی عقب میفته دیگه، خودم تنبلی میکنم و اینا دیگه، هی نمیشد دیگه و الان گفتم که هر جور شده باید بیای بگی. همونطوری که از سابجکت معلومه، از عنوان ویدیو معلومه، مشخصه، پادکست امروزمون کلا من قراره که از این به بعد ویدیو اینطوری پادکستی هم داشته باشم در رابطه با همه چی، در رابطه با هر چیزی که توی اسپریچوالیتی و اینا بلدم و یاد گرفتم و اینا رو میخوام باهاتون در میون بذارم تا کاون وچامون بیشتر بشن، کاونمون قوی تر بشه. اصلا بذارین از اینجا شروع کنم که کاون چیه. کاون یه در واقع گروهه از یک سری قدرت، یک سری آدمایی که قدرت دارن، حالا ویچ ها، ویزرد ها، جادوگرها، که دور هم جمع میشن و با هم دیگه گروهی مثلا سپل میزنن، ریچوال انجام میدن و کلن قدرت هاشون رو هم دیگه، مثلا چجوری بگم، مثلا میگن نماز جماعت قدرتش بیشتره. خب واقعا درست میگن، به خاطر اینکه یک سری آدم با قدرت ها، یعنی مثلا میشینن همشون نماز میخونن، نمیگم اون کاونه ها، دارم میگم مثلا یه همچین چیزی مثالشه که اون چیز بیشتر میشه، اون انرژی بیشتر میشه و خیلی انرژی یک جایی که یک سری آدم کنار هم دارن نماز میخونن بیشتره تا یکی که تک نفره داره این کار انجام میده. دقیقاً جادوگری هم همینشون، جادو هم دقیقاً انرژیه. حالا ما میخوایم که این انرژی رو بزرگتر کنیم، چون انرژی تنها چیزیه که اگه تقسیمش کنی کوچیک نمیشه، کم نمیشه، بیشتر میشه. اونطوری که از عنوان ویدیو مشخصه، میخوام بهتون چند تا از راه‌های خیلی قوی جذب کردن رو یاد بدم. منظورم جذب، قانون جذب و همون راز و نمیدونم این چیزاست. چجوری هر چیزی که میخوایم تو زندگیمون به دست بیاریم و جذب کنیم، به دستش بیاریم با کمترین افورت، با کمترین زحمت. البته که همه چیز زحمت داره، خود این انرژی گذاشتن زحمت داره و حالا من سعی میکنم پادکست رو به انگلیسی هم بگیرم، ولی خب الان احساس کردم که باید برای شما اینا رو بگم. مطمئنم حداقل یه نفر اون بیرون هست که اینا رو نیاز داره و من اصلا نمیخوام بگم که حالا افراد دیگه که میان در مورد این چیزا صحبت میکنن مثلا کم میگن یا هر چی، اونا هر کی به اندازه چیزی که خودش برداشت کرده از خوندن کتاب ها و اینا میاد این حرفا رو میزنه دیگه. منم هم برداشته خودم رو میگم و هم تجربه های خودم رو باهاتون در چی به اشتراک میذارم. یعنی من نمیخوام بیام بهتون چیزای بیسیک و کلاسیک، این که مثلا جاز میخوایم بکنیم چیکار باید بکنیم، خب اونا توی همه کتاب‌های راز، توی کتاب فلورنس اسکاولشن، توی کتاب‌های نیویل گادر، توی همه اینا دیگه. اون یکی کیه؟ بخواید تا به شما داده شود، اون زن و شوهره جریو، نمیدونم استر، و دیگه حالا چند تا کتاب معرفی کردم دیگه، اگه نخوندین حتما بخونین. و کتابای جو دیسپنزا، اینا همه به کنار، من همه اینا رو خوندم و اینا همشون یه حرفی میزنن، مثل انواع دین ها که همشون به سبک‌های مختلف در واقع تهش یه چیزی رو گفتن، در واقع رسیدن به خدا، به ایمان، به حالا میخوام وارد این داستان بشم. منظورم اینه که همشون به یه سمتن. خب منظور منو متوجه میشین؟
و ما اینجا میخوایم یه ذره بریم فراتر، چیزایی که شاید تو کتابا یا گفته نشده یا یه جوری گفته شده که متوجه نشده، مثلا متوجه نشده، یعنی اونجوری که باید راحت برای آدمات برای عموم به اشتراک گذاشته نشده، خیلی پرسونالایز شده و اینکه امروزه شده و اینا در اختیار مردم گذاشته نشده. مثلا براتون مثال بزنم، مثلا برفرض میان میگن که خب مثلا چه میدونم سپاسگزار باشین، فلان باشین، بی‌سار باشین، نمیان بگن دقیقاً چی کار کنین. میدونین چی میگم؟ حتی مثلا اگه شما برین مشاور و مثلا با مشاور صحبت کنین، مشکلتون رو بگین، یه فرمول کلی به شما میده و میگه که اوکی برو بر اساس این فرمول خودتو درمان کن، اوکی کن. ولی من بیشتر میخوام بیام چیزی که توی زندگی خودم استفادهش کردم و بیشتر پرسونالایزش کردم بر اساس خودم رو براتون باز کنم و به اشتراک بذارم و مطمئنم شاید برای همه جواب نده، بستگی داره، ولی برای خیلی‌ها جواب میده. و مثلا انواع مختلفی از واسه جذب کردن دیگه، حالا من وارد اونا نمیشم، سکریپتینگ نوشتن، افرمیشن عبارت تأکیدی گفتن و دیگه مثلا وانمود کردن fake it till you make it، دیگه چی بگم، imagine کردن، بهش فکر کردن، آره خلاصه خیلی این چیزا هست که هر کی با یه چیزش راحته. مثلا برای شخص خود من نوشتن خیلی بهم حال خوبی میده، مثلا بشینم واسه خودم حالت جورنال مثلا بنویسم. یه مدتی بلاگ داشتم واسه خودم، بلاگ منظورم وبلاگه که می نوشتم توی سال خیلی داشتم، الان واسه خودم توی پرایوت واسه خودم می نویسم، ولی با اینکه نوشتن خیلی دوست دارم و قوه تخیل قوی دارم و حتی مثلا در حال نوشتن کتابم، ولی اصلا توی قانون جذب واسه من سکریپتینگ کار نمیگم اصلا کار نمیکنه، نمیخوام مغز خودم رو شرطی کنم، ولی مثلا من با اون حال نمیکنم. شما وقتی که میخواین چیزی رو جذب کنین باید با اون کاری که انجام میدین که براتون جذب انجام بده حال کنین، باید لذت ببرین، باید بهتون کیف بده. در غیر این صورت جذب نمیشه، چون اصلا جذب با احساس شما، با اون اینتنسیتی و شدید بودن حس شماست که در ارتباطه که باعث جذب میشه، نه هیچ چیز دیگه. حالا بنابراین شاید برای بعضی این چیزایی که من بهتون میگم کار بکنه، شاید کار نکنه، شاید زود کار کنه، شاید دیر کار کنه، بستگی به اون اعتقادتون داره، بستگی به خودتون داره، بستگی به حستون داره، به اینکه چقدر انجامش بدین، چقدر شدید باشه. و کلا جذب اینجوری نیست که حالا چرا و یه موقع ها میتونه اینطوری باشه که الان به یه چیزی فکر کنه همین الان هم اتفاق بیفته، ولی خب معمولا اینطوری نیست. یه میانگینی از حسای شما و فکرای شماست که طی یه مدتی زمانی، اون انگار مثل ورزش که یه مدت زمان شما میرین باشگاه وزنه میزنین دیگه، نمیدونم حالا یه سری حرکت‌های کششی انجام میدیم و بعدش شما به یه چیزی میرسین، به یه بدن دلخواهتون میرسین، یا مثلا چربیاتون رو از دست میدین. ببینید چی میگم؟ بذارین یه چک کنم. خب خدا رو شکر داره ضبط میکنه. آره خلاصه که اینم یه زمانی میبره. حتی سپل زدن، ریچوال داشتن، حتی کارهای جادوگری هم اصلا اینطوری نیست که بیبیدی بابیدی بو اینه مثلا توی فیلم‌ها، تو کارتونا، یا مثلا مثل حالا یه سری آدم ها هستن شیاد و کلاهبردارن، پول میگیرن که بگن ما مثلا توی چندین روز اوکی میکنیم. واقعا بستگی داره، به خیلی کوچکترین چیزایی بستگی داره. خب حالا این مقدمه رو که گفتم، میریم سر اصل مطلب. من حالا یه چند تا از راهایی که به جذب شما، به چی میگن، سرعت بخشیدن، کاتالیزور، آره میشه گفت، کمک میکنه توی جذب شما اشاره میکنم توی این پادکست. باشون آشنا میشین، در موردشون صحبت میکنیم و دیگه حالا من ببینم که چقدر بازخورد داره، چقدر دوست دارین. حتما توی کامنت ها واسه من بنویسین اگه وقتی که استفاده کردین چقدر براتون جواب داده، چون واقعا من خوشحال میشم. یعنی من اصلا به خاطر این نیست که بگم کامنت بذارین مثلا چیزا من بره بالا و اینا، ویو من بره بالا. من به خاطر این واقعا میگم که دوست دارم ببینم چقدر بازخورد داره. حالا چه ریدینگ های من باشه که مثلا شما دیدین، مثلا براتون صدق میکرده، رزونیت میکرده، مثلا خب من خوشحال میشم شهودم انقدر درست بوده.
چه الان بعد از این واقعا خوشحال میشم شما مثلا ببینم از چیزایی که من ازشون استفاده کردم استفاده کردیم و یاد گرفتیم و حالا قطعا به افراد دیگه هم یاد میدید و اگه به دردتون میخوره حتما با بقیه هم به اشتراک بذارین. میگم انرژی تنها چیزیه که اگه بزرگترش کنی، یعنی اگه قسمتش کنی، بزرگتر میشه، کوچیکتر نمیشه، کم نمیشه. anyway اولین چیز، ببینی اولین دومین که نداره. الان من میخوام به اولین چیزی که خیلی جدیدن خودم روش بیشتر مانور دادم اشاره کنم. اولین چیز بوی خوبه. شاید بگین یعنی چی؟ حس خوبی که از یه بوی خوب میگیری. ببینین کسایی که افرادی که حافظه‌شون رو از دست میدن، آلزایمر میگیرن، آخرین چیزهایی که از یاد میبرن یعنی باعث میشه که حتی مثلا لحظاتی که خیلی دیگه طرف اصلا حالش خوب نیست و همه چی از یادش برده، میگن که یکی بوه و یکی آهنگ و موزیک و ایناست. حالا من الان دقیقا نمیدونم، رفرنس چیزی ندارم که بگم از اینجا خوندم و اینا، ولی تا جایی که یادم اینطوریه. کلن که حتی برای من مزه غذاها خیلی نوستالژیه و فکر میکنم برای شما هم همینطور باشه. و همینطور حال و هوا. مثلا دیدین یه روزایی بیدار میشین میبینین یه مثلا مودتون خوب نیست، بعد میفهمین که او من دارم یاد فلان روز میافتم 4 سال پیش هوا اینجوری بود. یا برعکس حالتون خیلی خوبه، یاد یه روز خیلی خوب میافتین. هوا هم خیلی تاثیر داره. anyway ولی بیشتر این چیزی که موزیکه که خیلی آدم یادش میمونه. حتی فکر میکنم اون ویدیو رو دیده باشین که اون خانومی که آلزایمر داره که قبلا بالرین بوده، موزیک دریاچه قو رو که واسش میذارن ناخودآگاه شروع میکنه رقصیدن اون رقص بال سوان لیک. خلاصه ببینین بو واقعا توی ارتعاشتون، توی اون وایبریشنی که شما نیاز دارین، وایبریشن دقیقاً اون چیزیه که باعث میشه شما نزدیک بشین به اون چیزی که میخواین دیگه. شما باید خیلی ساده و واضح، شما برای رسیدن به چیزی یا کسی که میخواین وایبریشنتون باید باهاش یکی بشه. اصلا لازم نیست بگم وایبریشنتون بره بالا، بستگی داره اون چیزی که شما میخواین چه وایبریشنی داشته باشه و شما باید وایبریشنتون رو باهاش یکی کنین. این رادیو و هر چیز دیگه که میذارین روی کانالی و اون رادیو اون تلویزیون اون کانال رو میگیره و شما میتونین ببینینش، وایبریشن هم همینه. خب این دیگه خیلی ساده است، همه اینو میدونیم. حالا من نمیخوام از واژه وایب و ارتعاش رو ببریم بالا و اینا صحبت کنم، میخوام خیلی خودمونی بگم. وایبریشنتون رو یکی کنین. خب بو این کارو میکنه، عطر این کارو میکنه. ببینین دیدین میگن مثلا عطر امضا، هر کی عطر امضای خودشو داره، ببینین یه عطر رو انتخاب کنین که حالا آردی دارینش یا دوست دارین برین بخرینش، حتی واسش هزینه کنین، فرقی نمیکنه. یه عطری که دوست دارین، یعنی بوش میکنین لذت میبرین، لذت خالص، یعنی حستون رو خوب میکنه، بهتون اعتماد به نفس میده. مثلا من یه عطری دارم که عاشقشم، اصلا مهم نیست که کسای دیگه اطرافیانتون خوششون نیاد از اون عطر رو بگن این چیه اون چیه و اینا، اصلا فقط انرژی شما رو ببره به اون سمتی که باید ببره، حس خوب بهتون بده. حالا میتونه عطری باشه که شما رو یاد یه زمانی میندازه یا بهتون اعتماد به نفس میده، نمیدونم، هر چیزی که هست، هر بویی که هست. حتی میتونه عطرم نباشه، میتونه شمعم باشه، شمعایی که عطر دارن روشن میکنین یا هر چیزی که بوی خوب داره. ولی خب مثلا من بیشتر عطر رو پیشنهاد میکنم چون به خودتون میزنین و چند بخیه بار یه دفعه اون بو به خودتون میخوره و حسش میکنین و لذت میبرین. من به خودم اون عطر رو میزنم میرم بیرون، همش مثلا اینجوری هم که اعتماد به نفسم میره بالا و وقتی من اعتماد به نفسم میره بالا، وایبریشنم میره بالا، فرقی نداره روز بدی داشتم، قبلش کلی گریه کردم، فروپاشی روانی داشتم نداشتم، یا یه روز خوب بوده یا یه روز معمولی بوده، اصلا فرقی نداره. من اون عطر رو که میزنم و میرم به روتین روزم میرسم، اون عطر یادآور اون حس خوبیه که من قراره داشته باشم. و خب اینتنشن بذاری، این میشه یک جور اصلا جادوگری کردن. دارم بهتون تریک جادوگری یاد میدم. شما اینتنشن میذارین، نیت میکنین، میگه آقا من وقتی که این عطر رو میزنم و وایبریشنم باهاش میره بالا، چی میشه؟ من اون چیزی که میخوام whatever it is، هر چیزی که شما، حالا یه آدمه، یه
ماشین، هر چیزی که میخواین جذب کنین، من توی اون وایبریشن قرار میگیرم و جذبش میکنم. شما وقتی این اینتنشن رو میذارین توی یونیورس، محال ممکنه که شما این قرارداد رو با یونیورس بسته باشین. این موقعی که شما نظر میکنین دقیقاً دارین قرارداد میبندین با یونیورس، دیگه همونه و یونیورس اونو به شما نده. و خب مثلا نباید هر موقع میزنین اینجوری باشین که عطر رو زدین بگین خب پس کی میاد. ببینین باید رهاش کنین، رها طوری که مثلا بگین اوکی اصلا واسه من مهم نیست کی میاد، فقط این که شما اون حس خوبو میگیرین، یادش میافتین که او من قراره اون ماشین خوبه رو بخرم، اکسایتد بشین نسبت بهش، مثلا نسبت بهش ذوق کنین، یا بگین که مثلا او من بعدن که سوار اون ماشین میشم قراره این عطر رو بزنم. خودتون رو تصور کنین تو اون حالتی که مثلا دارین سوار ماشینه. من حالا ماشین رو دارم مثال میزنم، مثلا میخواین برین سر دیت با یکی، میگین اوکی من میخوام مثلا فلانی رو ببینم، قراره این عطر رو بزنم برای اولین دیت و بوی عطر امضای من بشه. اصلا نمیتونم بگم چقدر عطر باعث میشه که انرژیتون بره بالا و چقدر باعث با کلاس تر شدنتون میشه. اصلا کاری ندارم حالا با کلاس تر شدن منظورم این نیست که حالا حتما عطر گرونی باشه، یعنی که خودتون دوست دارین و عزت نفس و اعتماد به نفستون رو میبره بالا، شما رو با کلاس میکنه و شما میرین تو ارتعاش بالاتر ناخودآگاه. و در مورد رها کردن هم اصلا به این معنا نیست که اوکی من رهاش کردم مثلا دیگه نمیخوامش. خب شما زیرکی اونو میخواین، خودتون اینو میدونین، ولی خب یه جورایی میدونین باید خودتون رو گول بزنین و باید یه جورایی با یونیورس شوخی کنین باهاش، مثلا یه تریک بزنین با یونیورس. خب شما در واقع اون چیزو میخواین ولی اینجورین که اصلا نمیخوامش، اصلا بره گمشه. اصلا ببینین دو حالت داره، نه اینکه لج کنین مثلا بگین اصلا دیگه نمیخوام و انرژی بد بفرستین. البته که اینم بهتون بگم یه چیز خیلی مهم اینه که همه فکر میکنن با حس خوب میشه جذب کرد، در واقع با حس بدم میشه جذب کرد. شما فقط باید حس داشته باشین به اون چیز، احساسات و اینتنسیتی، شدید بودن، شدت داشتن اون احساساته که مهمه که باعث جذب میشه. حالا به اینم میرسیم بهش، بررسی میکنیم، ولی شما باید بگین که اوکی این چیز به دست من برسه یا نرسه مهم نیست، whatever، من که دارم زندگیمو میکنم، من دارم به روتینم میرسم. اصلا میگین که اوکی مثلا من مثال میزنم، میخوام مثال بزنم که متوجه بشین. من میخوام یه شخصی رو جذب کنم، یه پرانتزم باز کنم. شما باید اینو بدونین که وقتی دارین یه شخصی رو جذب میکنین، چون که یه نفر دیگه هم اینوالو هست این وسط، یعنی به غیر از شمایی که دارین جذب انجام میدین یه نفر دیگه هم پاش وسطه. پس بنابراین من قبول ندارم که میگن کسی رو نمیشه جذب کرد، همه چی رو میشه جذب کرد، ولی باید بدونین که زمان بیشتری طول میکشه. مدت زمان جذب کردن یه شخص بیشتر از یه ماشین یا یه خونه یا هر چیزیه. پس این هم در نظر بگیرین و سریع ناامید نشین. حالا داشتم میگفتم مثلا شما میخواین که یه شخصی رو جذب کنین و دیگه مثلا حالا انواع منیفستیشن ها روش انجام دادین، همه کارا رو میدونین که درست انجام دادین و دیگه در حال جذبشین. شما باید بدونین که دائما توی خواب، توی بیداری، توی غذا خوردن، وقتی که حواستون هست نیست، شما دارین جذب انجام میدین، جذب داره اتفاق میفته. فقط این که شما نسبت بهش آگاه هستین یا نه که باعث میشه اون اتفاق زودتر بیفته. میدونین چی میگم؟ حالا میگین که اوکی من میخوام این شخص رو جذب کنم، دارم جذبش میکنم، ولی دیگه اوکی اگه اومد نیومد مهم نیست، من چیز میکنم، من میرم به کارام میرسم. اینه میمونه که بگی اوکی من اصلا میرم سراغ جذب بعدیم، میرم سراغ جذب ماشینم، میرم سراغ جذب خریدن خونه، میرم سراغ جذب خریدن کفش، هر چیز دیگه ای که میخواین جذب کنین و میگین که اوکی من اینو رها کردم، این جذب انجام شد، تموم شد، رفت و let it go، واقعا let it go و رهاش کنین توی باد، توی آسمون، هر جوری که حالا خودتون تصور میکنین. من میخوام رها کردن رو بهتون یاد بدم طوری که قشنگ متوجهش بشین، چون همه جا میگن رهاش کن ولی دقیق نمیگن چی کارش کن، نمیگن مثلا بلش کن، نمیگن بهش فکر کن. ببین اولا که اصلا اشکال نداره که یه موقع ها به اون داستان فکر کنین، فکر کردن به اون داستان باعث نمیشه صرفا که شما جذبتون رو متوقف کنین یا مثلا حالت کلینگی و نیدی پیدا کنین و بگین که یعنی یونیورس بگه نگاه کن این دوباره داره میخواد پس بهش ندیم. مثلا چون کلا میگن وقتی که مثلا یه چیزی نداری از یونیورس میخوای، یعنی هی میخوای، یونیورس هم میگه این نداره پس بیا بهش ندیم. خب
شما باید بدونین که چجوری رها کنین و رها کردن درست یعنی که من دارم اونو جذب میکنم توی بک‌گراند، اون ته مثلا انگار یه چیزو گوشین دانلود بشه و اون داره مثلا به دانلود خودش ادامه میده و شما دیگه هی نمیشینین بالا سرش نگاه کنین که کی دانلود میشه. اشکال نداره، یه موقع ها میرین بهش سر میزنین ولی احساس نیاز بهش پیدا نمیکنین و رفتین سراغ جذب بعدیتون، رفتین سراغ جذب ماشینتون، رفتین سراغ شغلی که دلتون میخواد و دارین به جذب دیگه‌تون میرسین و اصلا لازم نیست همه انرژیتون رو بذارین که فقط یه چیزو جذب کنین. بعضیا میگن که بهتره دونه دونه جذب بکنین، بهتر اول این جذب بشه بعد بری سراغ چیز بعدی و خب اگه بخواین اینجوری فکر کنین که نمیشه، نمیتونیم صبر کنیم مثلا یه عمری، حالا اگه بشه اگه نشه. شما بعد اون چیزو تموم شده بدونین توی آینده، انگار که آلردی توی آینده اتفاق افتاده و بگین که اوکی خب این که اتفاق افتاد، این اتفاق افتاده دیگه، من دیگه برای چی باید صبر کنم؟ من حالا این یارو رو جذب کردم، باش ازدواج کردم دیگه، من که دیگه این ماشینا رو خریدم دیگه، برم سراغ جذب بعدی. و اون حالت خیلی، اون مرز خیلی باریک رها کردنه که شما باید دستتون بیاد که چه جوری رهاش کنین که نه با انرژی بد باشه، نه اینطوری باشه که کلن بی خیالش بشین، نه اینطوری باشه که مثلا هی گیر بدین بهش بدتر نتونین جذبش کنین. خب به نظرم برای امروز کافیه. 2 تا نکته رو گفتیم، یکی در مورد رها کردن درست صحبت کردیم. حالا اگه سوالی داشتین حتما تو کامنت ها بپرسین، من بهتون کمک میکنم. و هم در مورد عطر خیلی مهمه، یعنی اون عطر رو هر روز به خودتون بزنین هر جا میرین. اصلا هم به این کار نداشته باشین که این بهونه ها که این عطر مثلا مخصوص زمستون، الان تابستون نمیشه زد، نمیدونم میرم سر کار این عطر برای مثلا سر کار تنده، اصلا هیچ به این چیزا اهمیت ندین، اینا بهونه است. و اون عطری که دوست دارین رو بزنین و ارتعاشتون رو میبره روی میلیارد. یعنی من دارم از رو تجربه میگم دیگه، مثلا من عطری که دوست دارم اون که گرفتم میزنم و اصلا اینجوریم که وای چقدر دوست دارم خودم و همون باعث میشه که یه اتفاق خوب توی روز برای من میفته، حتی کوچیک، حتی اصلا ربطی به اون جذبی که دارم انجام میدم هم نداره. شما آردی وایبریشنتون رو بردین بالا و یه اتفاق خوب واسهتون افتاده. خب کامیونیتی من برای امروز کافیه. امیدوارم که این مدل کانتنت های منو دوست داشته باشین. دیگه دوست داشتم توی طبیعت باشه، چون که انرژیمو از طبیعت میگیرم. مثلا ما زنها از طبیعت خلق میکنیم و به طبیعت برمیگردونیم. نظراتتون رو به هم بگین حتما و توی پیک کارد یا پادکست بعدی میبینمتون. خداحافظ.